به دروازه های او با حمد بیایید و به صحن های او با تسبیح او را حمد گویید و نام او را متبارک خوانید. آمین. امروز خداوند از آسمان شما را قوتی تازه میبخشه. امروز خداوند اینجاست که خستگان را جانی دوباره ببخشه. امروز خداوند اینجاست که به تمام ماتمیان تسلی بده. روح خدا ما را به راههای راستی، روح خدا ما را به مسیرهای سلامتی، روح خدا ما را به مسیرهای کشف کلام خدا، روح خدا ما را بلند میکنه، ما را احیا میکنه، ما را تبدیل میکنه، مکاشفه میده. وعده خداوند هست که مرد و زن عادل 70 بار میافتند، اما خداوند افتادگان را بلند خواهد کرد. نام عیسی که تبدیل میکنه، نام عیسی که شفا میده، نام عیسی که دعای ما رو به آسمان میبره، نام عیسی که ما رو لایق میکنه فرزند بشیم، نام عیسی که باعث میشه ما اصلا جرأت کنیم به آسمان سرمون رو بکنیم بالا. یک قطره از خون او کافیه تمام گناهان تو رو، تمام خطایای تو رو، تمام اشتباهای تو رو، تمام اسارت ها و تمام لعنت ها، تمام بدبختی ها، تمام ناله ها و تمام بیماری های تو رو پاک بکنه. همون نامیه که خدا به عیسی داد تا هر زانویی در مقابلش خم بشه و هر زبانی اقرار کنه که تنها عیسی خداونده. نامی موافق تمامی نام ها، موافق تمامی سلطنت ها و ریاست و قوت. چرا افسردی؟ چرا نگرانی؟ چرا ناامیدی؟ آن که زیر اقتدار خدای قادر مطلق می ایستد و می نشیند در امنیت خواهد بود. بلای در روز تا اون در شب، تیر در تاریکی به او آسیبی نخواهد رسید. از شیر بچه و مار و افعی خدا او را محافظت می کند. همان روحی که عیسی را پس از مرگ از مردگان برخیزانید، همان روح القدس قادر هست امروز تو را از تمام اون قسمت که داری درد میکشی بلند بکنه، تو را آزاد بکنه. پس اکنون، پس الان، پس امروز، پس همین الان به سوی تخت فیض عیسی بدو. در نام عیسی مسیح خداوند به تک تک شما عزیزان، خواهران و برادران و دوستان و مهمانان عزیز، عزیزانی که از راه دور هستید، صلح و سلامتی خداوند با شما باشه. به خانه خداوند خیلی خوش آمدید. به جلسه عبادت پرستش میلیسی ایلام زنده در یک شنبه دیگه باشد که آنچه که خداوند امروز میخواد با قلب‌های ما صحبت کنه در روح نبوت با ما سخن بگه، قلب‌های ما مشتاق و مستعد برای شنیدن کلام خدا باشه. کلام خدا میگه زمین‌های خدا شخ بزنید، زمین‌های خدا خیش بزنید، چرا که زمان آن است که باران بباره. خیلی مواقع ما دعا میکنیم برای باران اما زمین هامون آماده نیست. وقتی احتیاج داریم که روح خدا بیاد سخن بگه، زمین های قلب ما آماده باشه. اگر انتظار تبدیل هستیم، یه بله و یه همکاری از جانب خودمون به خداوند بگیم. اگر منتظر ایمان شفا هستیم، خدا ایمان من رو طلب میکنه. اگر منتظر برکت هستم، دستی که ایمان داره دراز میشه و پر برمیگرده رو طلب میکنه. آنچه که در واقع امروز از خداوند و از آسمان طلب میکنید باشه که به نام عیسی آمادگی خودتو اعلام کن. و بزرگتر از همه اینه که خداوند رو به من فهم بده. در همین ابتدای جلسه خداوند به من روح فهم بده. لطفا به من روح مکاشفه بده. خداوند روح پذیرش و روح اطاعت به من بده. تا اون چی که قرار امروز با من صحبت کنی خداوند به جان و دل من همچون گوشتی به چسبه، جان من رو تازه کنه. یه جای کلام خدا باید مثل اون واژه‌ای است که میگه گوشتی از گوشتم، استخوانی از استخوانم. وقتی کلام خدا میاد و بگی این استخوانی از استخوان من بود، این کلام گوشتی از گوشت منه. فقط این نیست که در واقع نسبت به همسر میتونه وجود داشته باشه، بلکه کلام خدا نیز همین گونه. پس باشه که به نام عیسی آنچه که خداوند امروز قرار با ما صحبت کنه، مطابق اشتیاقهای ما، مطابق نیازهای ما. همه زیادن، جماعت زیادی دارن میشتون، اما خدا مطابق قلبهای مشتاق صحبت میکنه. مهم نیست چند نفر یا چند هزار نفر میبینن، مهم اون قلبهای مشتاقه که خدا با اونها مستقیم صحبت میکنه. پس باشه بگی خداوند من میخوام اون باشم، اون کسی باشم که امروز قرار با من تو صحبت بکنی. آمین. این خاصیته. هر وقت به حضور خدا میای، چه در خلوتت به حضور خدا میری، چه میخوای در واقع خودت توی پرستش و رازگاهانت باشی، اولین چیزی که از خداوند من آماده ام، یا حداقل خداوند من آماده کن. من نمیخوام خداوند بیام و برم بدون هیچ مشارکتی. بعضی مواقع تو روابطمون طوری هستیم که
به نوعی کنار هم هستیم اما کاری به هم نداریم. خدا کنار ما هست اما کاری باهاش انگار نداریم. باشه که به نام عیسی امروز خداوند اون چیزی که میخواد با ما صحبت کنه در روح نبوت با ما صحبت کنه و دعای قلبی ما این باشه: خداوندا مشتاق شنیدن صدا تو هستم، میخوام خداوند کلام تو همچون گوشتی بر گوشتم، استخوانی بر استخوانهایم بیفزایه و ما را تبدیل کنه به اون چیزی که کم دارم، احتیاج دارم اونو به من بدی، برای من جان بشه، برای من خوراک باشه، برای من نور باشه، برای من امید باشه، برای من شفا باشه، برای من حیات باشه، برای من شروع تازه باشه، برای من قوت باشه، برای من دوباره بلند شدن باشه. آمین. خدا را شکر برای این فرصتی که داریم امروز خداوند قرار با ما صحبت کنه. امروز داشتم اندیشه میکردم درباره این که برنامه رو دو قسمت بکنم، مثل همیشه یک موعظه داشته باشیم و یه پیغام پرستشی و پرستش داشته باشیم، اما هر چی نگاه میکنم اینقدر خودش کامله که جایی برای هیچ پیغام دیگه ای رو نمیذاره. پس امروز پرستش و پیغام با هم خواهد بود برای آنهایی که قلب مشتاق و گوش شنوا دارن. این که در واقع تو زندگی بسیار دیدم افرادی که واقعا خدا رو دوست دارن و نسبت به این که خدا ما رو دوست داره ما هیچ شکی نداریم. اگر از شما سوال بکنن که در واقع یا خدا تو رو دوست داره، شاید شک و تردید داشته باشی، چون که به زندگیت نگاه میکنی که چرا زندگی من این گونه است. اما اگر از تو بپرسم تو خدا رو دوست داری؟ 100%. خیلی مواقع ما نسبت به اینکه خدا رو دوست داریم مطمئن تر از این هستیم که خدا منو دوست داره. چرا؟ چون از قلب خودم با خبرم، پس راحت میتونم بگم که بله من خدا رو دوست دارم. باور کن دل من برادر این نیست. بارها تو مشاوره و صحبت ها برادر باور کن دل من این نبوده، اصلا این نمیخواستم، خب و دل من این بوده. وقتی دلشو باز میکنه میبینم که واقعا آره داره از دلش دفاع میکنه، از دلش و قلبش، از وجودش، از احساساتش، از انگیزش داره دفاع میکنه، میگه من اینم، این واقعیت منه. به خاطر همین درباره خدا هم میتونه بگه بله من خدا رو دوست دارم. اگر از شما سوال کنم کدوم از شما هستید که در واقع اینجا خدا رو دوست دارید، همه دستو میکنی بالا. اما بگه خب اوکی، یه سوالی دیگه دارم، چه فکر میکنی چقدر خدا تو رو دوست داره؟ یه عده ممکنه بگن آره منو دوست داره، اما صادقانه هم بعضی مواقع ممکنه بگیم نه منم نمیدونم چقدر دوست دارم. میگه خود چرا فکر میکنی؟ چون از قلب خدا با خبر نیستم. اون باید از خودش دفاع کنه. همینطور که تو از قلب خود دفاع میکنی، خدا با قلب خودش دفاع بکنه و اونه که باید امروز بیاد از قلبش با ما صحبت کنه. آمین. اونه که باید بیاد بگه که دل من اینه برای تو و اینه که ما احتیاج داریم که یه جایی خدا بیاد از قلبش، از عمق‌های دلش با ما صحبت کنه. خیلی مواقع ما توی با اینکه خدا رو دوست داریم، چه بسا خدا هم آمین که ما رو دوست داره 100%، اما حالا چقدر شک و تردید داریم. اما همیشه سواله چرا من نمیتونم در حضور خدا لذت ببرم؟ چرا من از حضور خدا و اومدن در کلیسا یا در رازگاهانم اون لذتی که باید ببرم، اون رابطه‌ای و اون حضوری رو تجربه کنم که وقتی بلند میشم بگم آخی جانم تازه شد، اینه ندارم. کسی بگه اوکی من وقتی بلند شدم از حضور خدا این جمله رو گفتم. قرارانی کسی اینجا کسی داوری کنه، اما یک سوال از خود تست بکن، تست رابطه. وقتی از حضور خدا بلند میشی میگی جانم تازه شد، تازه شده دل در خدا تنگ بشه، احساس میکنی دلم تنگی براش. وقتی دل تنگی میاد نشون میده اینکه مدتهای طولانی خبری از آسمان نیست. احساس میکنم رابطه من یه رابطه در واقع یه طرفه شده، چه بسا فقط من اون رو دوست دارم اما حتی نمیتونم احساساتم رو درباره خدا بگم. چرا من نمیتونم در حضور خدا لذت ببرم؟ چرا اون لذتی که کلام خدا راجبش صحبت میکنه برای در حضور خداوند رفتن؟ چرا من نمیتونم در حضور خدا اون مسی که باید دریافت کنم و دریافت کنم؟ چرا نمیتونم در حضور خدا اون صدایی رو که انتظارش میکشم، اون بله یا نه رو که انتظارش میکشم، چرا نمیتونم بشنوم؟ چرا نمیتونم در این حضور بمونم؟ چرا نمیتونم این لذت رو نگه دارم و در حضور خداوند
یا خودم رو در حضور خدا ببینم یا خدا رو همواره با خودم ببینم. این چیزیه که در واقع فکر منو درگیر کرد و در بایش فکر میکنم. سالهاست دارم موعظه میکنم، سالهاست دارم عناوین مختلف و مفاهیم مختلف کلام خدا رو موعظه میکنم. بارها دیدم کلام خدا چگونه تأثیر میذاره روی قلبها و زمینهای قلبها، اما یه جاهایی هم دیدم که بعضی مواقع احساس میکنی که انگار زمین انگار بتونه. هرچی کلام میریزی، هرچی آب میریزی، احساس میکنی، خودت احساس میکنی، میگی نمیره پایین. خودت بهتر از هر کسی میفهمی که نمیره پایین. چرا جان من سیر نمیشه؟ نه اینکه خیلی مشتاقم دریافت کنم و کم آب، احساس میکنم اصلا نمیاد پایین. اون لایه های عمیق قلب منو درگیر نمیکنه. چرا در حضور خدا نمیتونم لذت ببرم؟ چرا در پرستش ها نمیتونم آزاد باشم؟ چرا خوشی ندارم؟ چرا در حضور خدا و در زندگی معمولیم چرا خوشی ندارم؟ چرا از داشته هام نمیتونم لذت ببرم؟ استفاده میکنم اما لذت نمیبرم. شما میتونی از خیلی چیزایی تو زندگیت، حتی خوراکی میخوری، داری خوراک میخوری اما ازش لذت نمیبری. کنار همسرت هست اما لذت نمیبری. از چیزهایی که هست حتی میری نمیدونم کنار یه آبی نشستی، طبیعت، اما انگار به قول که قدیمی‌ها میگه کشتیت غرق شده، لذت نمیبری. میری تو طبیعت لذت نمیبری، میری رستوران لذت نمیبری، میری توی جمعی میشینی با همه دارن میخندن اما لذت نمیبری. چرا از زندگیت هیچ لذتی نداری؟ چرا از داشته هایی که داری لذت نداری؟ و طبیعتا کسی که از حضور خدا لذت نداره، طبیعتا این چیزای دنیا براش لذت بخش نیست. خیلی از مسیحیات اون شادی رو که باید داشته باشن ندارن، فقط یه آرامی دارن. هللویا، خدا رو شکر، تموم میشه یه روز تموم میشه دیگه، میری پیش آسمان، اونجا دیگه نه غمی نه غصه‌ای نه ماتمی. این چه الهیاتیه؟ کجا خدا گفته که روی زمین فقط سراسر بدبختی و مصیبت و بلا خواهد بود، در آسمان فقط شادی خواهد بود؟ بله مشکلات هست، اما میگم شما برای این مشکلات پیروز شدید، چون من پیروزم برای این دنیا. جنگ ها میاد اما گروهی که در تاست قوتش بالاتر از اونی که در این دنیاست. بحران ها میاد اما به تو حکمت میدم مدیریت بحران کنی. موج ها میاد اما به تو حکمت میدم رو موج سوار بشی تا موج تو رو فرا بگیره. بله مشکلات هست، موج ها هست، طوفان ها هست. چون طوفان آید و به قول جانم خسته شود، آمین که خداوند قوت و پناه ماست. اینم هست. کلام خدا میگه دشمنان هستن، اما در حضور دشمنانت برات سفره پهن میکنم. نمیگه دشمن نیست. هر جا که دشمن هست سفره هم هست. طبیعتا هر جا که سفره هست دشمن هست. مزمور 23 را چه بهش صحبت میکنه. پس یه بالانسی وجود داره. اما ما بر اون پیروزیم. چون کلام خدا به ما وعده داده. مشکلات هست، بیماری هست، پیر شدن هست، فرسودگی هست، برشکستگی هست، حمله و اتک روحانی هست، بی‌حکمتی هست، زندگی به هم میخوره، اما خدا به ما وعده هایی داده که دل ما رو گرم میکنه. اما سوال فقط این نیست، چقدر در حضور خدا لذت میبری؟ این چیزی بود که واقعا فکر منو درگیر کرده بود. میخوام امروز از کلام خدا مکاشفاتی رو برای شما در میون بذارم. آمین که خدا به من حکمت بده و زبان من رو مست کنه که به زبان ساده و قابل فهم اون مکاشفه ای که از کلام خدا هست و با شما در میون بذارم و باشه مثل یه آینه ای باشه که منو به خودم نشون بده. امروز شاید خدا میخواد یه جراحی بکنه، شاید خدا میخواد در واقع چیزی رو در ما عوض بکنه که شاید سالها ازش بیخبریم، یا چون که اینقدر باهاش زندگی کردیم اصلا دیگه عادت کردیم بهش و نمیدونیم که این میتونه یه لعنت باشه. سوال اینه، آیا از حضور خدا لذت میبری؟ آیا از زندگیت لذت میبری به عنوان شخص مسیحی؟ میخوام با هم بریم یه کتاب پیدایش رو با هم چند آیه رو با هم مطالعه کنیم و ببینیم که کلام خدا در این چند تا آیه با ما چه چیزی رو در میون میذاره. بریم به کتاب پیدایش باب 26.
کتاب پیدایش باب 26 میخوام چند آیه رو با هم بخونیم و مکاشفاتی رو از این کلام با شما در میون بذارم. از آیه 17 میخوام برای شما چند آیه رو بخونم و پیغام حول و حوش این میچرخه و وقایعی که داره اینجا اتفاق میفته. درباره اسحاق هست. ابراهیم، اسحاق، یعقوب، پسر به حق ابراهیم، و ابراهیم پسر دوران پیریش بود اما پسر وعده بود. خدا به ابراهیم وعده داده بود، خدا به ابراهیم برکتی داده بود، خدا بهش گفته بود که تو و نسل تو رو برکت میدم، حتی ابراهیم تو نباشی من هستم برای تو و فرزندان و فرزندان تو، و خدا بهش وعده داده بود که نسل تو رو کثیر میکنم و برکت میدم، محافظتشون میکنم. تمام وعده هایی که خدا به ابراهیم داده بود، الان ابراهیم نیستش اما خدا هستش. اونی که وعده داده هستش، اما اون کسی که در واقعیت گرفته بود نیستش، اما یک نفر هست به نام اسحاق که پسر این مرده. اسحاق در واژه عبری میدین به معنی خنده است، اما خنده ای که یک بار به واسطه بی ایمانی مادرش بود. وقتی فرشته خداوند گفت که به تو فرزندی میدم با بی ایمانی برادر صدا تجه گرم در میاد. این واژه ها خنده ها خنده های بی ایمانیه، و بارها میشم تو ایمانداران خنده های بی ایمانی میاد، خنده ای که روی تمسخره. کو بابا دلت خوشه ها برادر. این خنده ای بود که سارا انجام داد، اما خداوند یه وعده ای بهش داد، این خنده بی ایمانی تو تبدیل میکنم، چشمات ببینه و باور کنی، به خنده واقعی تبدیل بشه. وقتی پسرتو میبینی جان تازه بشه، وقتی فرزندتو میبینی جان تازه بشه. اگه خدا واقعا میخواست به بی ایمانی سارا نگاه کرد، باید پشیمون میشد، و اگر طبق عهد جدید بخواست نگاه کنه، باید میگفت همه چی مطابق ایمانه، تو هم که ایمان نداری، برو دنبال کارت بذار، به کارمون برسیم. اما خداوند این گونه نبود، چون با این مرد ابراهیم عهد بسته بود و خدا بهش برکت داد. و این مرد میبینیم که در واقع توی منطقه به نام برشبع چاهایی رو میکنه. در گذشته چاها سمبولی بود از برکت. یک نفر که یه چاهی داشت، یه خانواده و طایفه یا یه قبیله چاهی داشت، همه چیزی داشت. چون منطقه، منطقه کنعان، همه منطقه خوشسالیه، همه منطقه کبیریه، منطقه آب و بقول معروف خیلی خوش آب و هوایی وجود نداره، و داشتن یه چاه همه چیز یک خانواده بود. اگه چاهی بود سلامتی بود، اگه چاهی هم نبود خب خوشسالی بود، باید مهاجرت میکردن به جای دیگه. حالا این چاه رسیده به پسرش اسحاق، طبق هزاران برکتی که قرار بود خدا بده به نسل این، الان رسیده به این مرد. اما از اینجا موعظه شروع میشه. پس فقط خواستم شرایط رو مهیا کنم، وعده‌هایی که خدا میده و برکتایی که میده به عنوان پدر، اما توی زندگی این مرد ببینیم چه اتفاقی میفته. این مرد فرزند به حق، وارث پدره، و خدا بهش وعده داده که در واقع تو برکت پدرت رو همراه خواهی کرد. میگه پس اسحاق، از آیه 17 میگه پس اسحاق از آنجا برفت و در وادی جرار فرود آمد و در آنجا ساکن شد. در وادی جرار. واژه جرار در زبان عبری به معنی جر و بحثه. شاید جر از همینجا میاد. میگم جر نزن، یا جرار به معنی جر، یعنی جر و بس کردن. یه چی رو کشیدن، یه چی رو زمین همینطوری بکشی. مثلا یه آشغالی رو بکشی، یه گونی سیمانی رو بکشی، یه گونی سیب زمینی رو بکشی. یه بعضی هم ممکنه بچه تو داره گریه میکنه، دستش میگه روی زمین میکشیش. بعضی مادرها این کارو میکنن، پدرها این کارو میکنن، میکشی. یا یه جنازه رو بخوای بکشی، یا هر چی رو که بخوای روی زمین همینطور بکشی، خب به این میگن در واقع جرار.
یه چیز ادامه دار، یه چیزی پیوسته، یه چیزی که انگار باری با زور داری یه بقول معروف میکشیش. بعضی موقع ایمان تو داری زوری میکشی، بعضی موقع در واقع همسرتو زوری داری میکشیش، تحملش میکنی، حالا مجبورم بیا دیگه، حالا میکشمت دیگه، تو چیکارت کنم. بعضی موقع ممکنه بچه‌تو زوری داری میکشی، بعضی موقع دوستانتو یه اثر افراد زوری داری همینطوری میکشیش دیگه. حالا میگه اسحاق اومد تو این منطقه ساکن شد، توی منطقه که معنیش اینه، میگه فرود آمد و در آنجا ساکن شد. آیه 18: و چاهای آب را که در ایام پدرش ابراهیم کنده بودند، یعنی برکت پدرش کنده بودند، فلسطینیان آنها را بعد از وفات ابراهیم، بعد از فوت ابراهیم، برکتی که در واقع از این مرد باید میرسید به پسرش، میگه فلسطینیان. فلسطینیان اینجا سمبولی از شیطانه که در مقابل وعده های خدا که به تو داده، میگه شروع کردن تمام چاهایی که پدرش کنده بود و هر کدومش ثروتی بود، برکت آبادانی بود، همه رو پر کردن. اومدن یه سنگ ریختن توش، آشغال ریختن روش، سنگ ریختن، درخت ریختن، برگ ریختن، خاک میریختن داخلش، هر آشغالی بود میریختن داخلش، حیوان مرده مینداختن داخلش، هر کاری میکردن که در واقع این چاه مسموم بشه و این چاه که به عنوان برکت بود از پدر پر بشه. و معمولا بعضی موقع سنگو چند نفری هول میدادن یا سنگو مینداختن تو این چاه. و میگه فلسطینی ها اینا رو پر کرده بودن به خاطر دشمنی که با پدرش داشتن، که اینجا سمبولی از شیطان میتونه باشه در مقابل برکتایی که خدا میتونه به ما بده. وقتی کلام خدا رو نگاه میکنیم، مسیح درباره نهرهای آب حیات و چشمه‌های آب حیات صحبت میکنه، میگه از درون شما نهرهای آب حیات جاری میشه، از درون تو نهر ایمان، امید، محبت، شادمانی، سلامتی، برکت، مس از دهان جاری میشه، نهرهای جور با جور، چشمه‌های جوشان که حرکت میکنه. چرا؟ چون ما ایمان داریم به عیسی مسیح، عیسی مسیح رو در قلبمون داریم، روح قدوس خدا رو داریم و کلام خدا میگه باید تو که در واقع ایمان داری، مسیح رو داری، روح قدوس خدا رو داری، تولد تازه داری، باید از درون نهر آب حیات جاری بشه، مثل چشمه، نهرهای سلامتی، نهرهای ایمان و امید، نهرهای خوشی، برکت تو زندگی جاری بشه، تو خانواده جاری بشه، نسبت به همسرت، نسبت به بچه‌ات، نسبت به دیگران، نسبت به دوستانت. ما هفته گذشته درباره این صحبت کردیم، دلی که زخمیه زخم میزنه، کسی که ترد میشه ترد میکنه، کسی که در واقع پذیرفته نمیشه دیگران رو رد میکنه. یه خاصیتی وجود داره که دل زخمی گناه میکنه، چه به عم چه غیر عم، وقتی زخمی میشی گناه میکنی، قضاوت میکنی، حکم میکنی، حرف میزنی. بچه این دقیقا همون جاییه که در واقع شیطان شروع میکنه چاه تو از لاش مرده های سگ و خوک و گربه و آشغال و درخت شروع میکنه ریختن داخل کجا؟ توی چاه زندگی تو. این نهرها رو میبنده، دونه بدونه این نهرها رو میبنده برای تو، تمام نهرهای برکتی که عیسی آزاد کرد، نهرهایی که عیسی در زندگی تو باز کرد، اون روزنه‌هایی که خدا باز کرد که شروع کنه درون تو سلامتی بیاد، از درون تو ایمان و امید و محبت بیاد، عشق و در واقع سلامتی بیاد. میگه شروع میکنه اینها رو پر کردن. و اتفاقی که در واقع اینجا داره میفته همینه که بعد از وفاتش ابراهیم بسته بود، میگه اسحاق اومد از سر نو اینها رو کند، شروع کرد دونه دونه اینها رو در واقع باز کردن. زمانی که ایماندار تصمیم میگیره که آشغالایی که شیطان تو قلبت میریزه، ترد شدگی، این در واقع قضاوت ها، خشم ها، بغض ها، کینه ها، انتقام ها، ترد شدگی ها، افسردگی ها، من بدبختم، من به درد نمیخورم، زندگی من آشغاله، من همش تو جهنمم، من دست به هر چی میزنم، تمام این چیزه که شیطان به خوردت داده داره تمام این چاهایی که خدا وعده داده تو زندگیت، این نهرهای آب حیات همش داره خشک میکنه. میگه اسحاق که وارث این برکت بود، که سمبولی از کلیساست که من و توییم، میگه شروع کرد، پدر من اینو به عنوان برکت به من داد، خداوند به ما برکتی داده که در مسیح عیسی ما بتونیم نقد کنیم،
اما تو زندگی چیه؟ پر از بدبختی و غم و غصه و افسردگی. ایماندار اما افسرده، ایماندار اما اسیر، ایماندار اما آویزون، ایماندار شادی نداره، خوشی نداره، امید نداره به زندگی. فقط یه جنازه می که میره و میاد و این چیزی نیست که قلب خدا باشه. میگه اسحاق تصمیم گرفت تمامی آشغالا رو بکشه بیرون. تصمیم گرفت تمامی سنگ‌ها و جنازه‌ها و لاشه‌های مرده‌ها رو بریزه بیرون. و بعد ببینید چه اتفاقی میفته. گفت این برکت پدر من نیست. این وعده های خدا تو زندگی من نیست. این نبوت ها نیست. هر چایی مثل یک نبوت، یه وعده خداست که خدا به ما داره میده که من باید از این چاه چیز بکشمش بیرون. چاه درونش یه آبه. این آب از چشمه های آب زیرزمینی میاد. و باید بکنی و بری تا در واقع اینها رو بتونی به دست بیاری. میگه اسحاق شروع کرد اینها رو از نو کندن، دوباره آشغال‌ها رو بیرون ریختن و آنها رو مسما نمود به نام‌هایی که پدرش آنها رو نامیده بود. پدرش چی نامیده بود؟ جالب، تمام چاهایی که در واقع پدرش کنده بود، جاهایی بود که با خدا ملاقات کرده بود، جاهایی بود که با خداوند تجربه داشت. و برای هر کدومش که در واقع چاهی رو میکن و اونجا رو به اسم مینهاد، حضور خدا و نام خدا رو اونجا اعلام میکرد. آیه 19 میگه همین که شروع کرد در واقع این چاه ها رو کندن، نوکران اسحاق در آن وادی حفره زدن و چاه آب زنده در آنجا یافتند. مطمئن نبودن که واقعا میشه در واقع چیزی آورد، اما میگه همین که کندن یه دفعه یه فریاد شادی که آب اومد بالا، حیات خدا اومد بالا، اون پری روح اومد بالا، اون چیزی که خدا به ما وعده داده و در درون ما باید جاری بشه، میگه زد بیرون و اومد بالا. اما ببینید چه اتفاقی میفته. میگه همین که در واقع چوپانان و شبانان جرار تا دیدند، این منطقه ای بود که در واقع به قول معروف یه سری آدم ها هستن که دورور ما سرشون درد میکنه برای بحث کردن، سرشون درد میکنه برای حرفو کشیدن، حرفو میکشه، زندگی رو میکشه، گذشته 20 سال پیش یادت روز عروسیم چی کارم کردی، یادت گفتی میبرمت فلانجا برام نبردیم، دیدی ننت چی گفت، دیدی بابات با من چی کار کرد، دیدی خواهرت با من چی کار کرد، دیدی فلان با من چی کار کرد. میگه شبانان جرار اومدن تمام چیزهایی رو که در واقع پر کرده بودن. کیا پر کرده بودن؟ همین منطقه اینجا. میگه شروع کردن دعوا رو انداختن. شیطان وقتی میبینه تصمیم میگیری که زندگی تو عوض کنی، وقتی تصمیم میگیری که قلبت رو تقدیس کنی، وقتی تصمیم میگیری که در اطاعت زندگی کنی، وقتی تصمیم میگیری که خدا رو جلال بدی و مطابق کلام خدا زندگی کنی، وقتی که تصمیم میگیری دیگه مثل گذشته زندگی نکنی و اجازه بدی روح خدا زندگی تو رو هدایت کنه، میگه شبانان جرار، یک سری آدم ها هستن، ممکنه اطرافیانت باشن یا هر چیزی، میگه شبانان جرار با شبانان اسحاق منازعه کردن و گفتن این آب از آن ماست. حالا سرش دعوا. پس آن چاه را استقه، با اینه استقه نامیدن. استقه یعنی چی؟ یعنی نزاع. میگه همین چاهی که پدرش یه اسم دیگه روش گذاشته بود و وعده‌ای که خدا داده بود و نبوتایی که خدا داده بود و برکتایی که خدا داده بود که نسل به نسل به تو برسه، خیلی مواقع سر این ارثا، سر ارث پدرت می‌بینی برادرت مالت می‌کشه بالا، سر ارث پدرت می‌بینی خواهرت ارثت می‌کشه بالا، سر ارث پدرت می‌بینی عمود همه رو کشید بالا، سر ارث پدرت می‌بینی نمی‌دونم یکی دیگه میاد می‌کشه بالا و اینا مال منه. و بعضی مواقع هم واقعا متعجب میشه این چه خانواده ایه؟ اونجا رو استق نامید، یعنی نزاع، یعنی کدورت، یعنی تلخی، یعنی مشاجره، زیرا که با وی منازعه کردن.
نزاع کردن و دعوا شد. وقتی تصمیم میگیری که اون چیزی که خدا به تو داده اون بشی، وعده های خدا رو بگیری، دست بذاری رو برکت خداوند، تو اینو برکت به من دادی، این برکت مال منه، وعده دادی و نبوت کردی، این مال منه، شیطان میاد دست میذاره روش میگه نه این مال منه. میخوای بیزنس کنی دست میده رو بیزنست، میخوای ازدواج کنی دست میده رو ازدواجت، میخوای بچه دار بشی دست میده رو بچه دار شدنت، میخوای روابط درست کنی دست میده تو رابطات، هر جایی که شروع میکنی میده دست گذاشت روش و اونجا یه جنگی برات راه میندازه. اینجاست که روح حکمت اساق میگه بدش کنی، اینطوری فایده نداره، بی خیالش بشو. آیه 21 میگه و میره و چاهی دیگر میکنه، میگه پدرم برکت زیاد به من داده، اگه فکر میکنه مال اونه بذار مال این باشه. اما فراموش نکن هنوز تلخی تو قلبشه. چرا؟ چون میدونست که اون شخص با شرارت داره این کار انجام میده، بر زندگی تو داره حمله میکنه، بر زندگی تو داره حرف میزنه، بر زندگی تو داره نظامی را میندازه، شادی و امید تو زندگی تو میدوزه. میگه رفت و چاهی دیگر کندن. میگه همین که چاه دیگر را کندن دوباره جنگ دیگر را افتاد و آن را ستنه نام نهاد. اون استق بود چون نزاع را افتاد، دعوا تو کجا؟ تو جرار. اما بحثای قدیمی، پارسال پیرارسال به من این گفته بودی، چند سال پیش به من این گفته بودی، یادم نمیره با من چیکار کرده بودی. خیلی از آدم ها وقتی دلشون پر میشه، کلام خدا میگه انسان از زیادتی دل حرف میزنه. زیادتی دل هر چی که بیرون میاد نشون میده تو دلت همونه. تو چیزی رو بیرون میدی که داخلش هست، اون چیزی که قلقل میکنه، میخواد بدی باشه قلقل میکنه، میخواد سلامتی باشه قلقل میکنه، اون میاد بیرون. و خیلی مواقع تلخی ها اون چیزهایی که شیطان ریخته داخل قلب ما، تلخی ها همون چیزهایی که شیطان آشغال و جنازه ها رو ریخته داخل قلب ما و نمیذاره تو زندگی مبارکی داشته باشی، نمیذاره وعده های خدا، خوشی خوشا، قوت خدا، سلامتی خدا، حتی حضور خدا رو میاد در حضور خدا حالت بد میشه. بارها دیدم ایماندار میاد در حضور خدا جاهای مختلف، همینطور تمام ایام میره سمیرا میره میز داره میرخصه در حضور خدا، بعد میگه ببخشید طرف ایماندار، میگه آره 15 سال ایمان داره، کجاست؟ چی داری؟ اینو به جهت محکومیت نمیگم، بلکه خدا میخواد یه جراحی انجام بده و یه شفایی در ما جراحی کنه. آمین. چون که نتیجهش نتیجه مطلوبی خواهد بود. میگه اون را ستنه نامید. ستنه یا شتنه در زبان عبری از ریشه کلمه شتنا میاد و شتنا یعنی دشمنی. این دیگه یه سوء تفاهم نیست، این دیگه یه نزاع بگو بگو معمولی نیست، این نقشه است. این یه سوء تفاهم نیست یه دفعه یه بیزنس من خراب شد، نه انگار شیطان نقشه داره میکشه. این نیست که دوباره همین یه ذره آرامی اومد توی خون من دوباره دعوا داره بپا میشه، انگار توی جرار این بحث تمام شدنی نیست و دائم ادامه داره و ادامه داره و ادامه داره. ستنه یا شتنه که از ریشه کلمه شیتنا میاد هم واژه است با شیطان. واژه شیطان از ریشه کلمه شتنه میاد. شما شنیدی شیطان دیگه، میگه این اسم از کجا اومده؟ وقتی اسم هست به معنی دشمنه، اما خود شتنه یعنی دشمنی کردن. اینجا شیطان دیگه رسما، اولش فکر میکنی یه بدچانسی، اولش فکر میکنی که آره یه بدبیاریه، اما میبینی که دقیقا ضد تو ایستاده. شیطان ضد برکته، دوست نداره تو خانواده خوشی داشته باشی، دوست نداره شادی داشته باشی، دوست نداره برکت داشته باشی، دوست نداره موفق باشی، دوست نداره خدا نیازهای تو رو بخواد برآورده کنه و رحمت آسمانیش پر بکنه، دوست نداره. شادی ندارم، فقط تحمل، فقط تحمل،
فقط یه جنازه رو دارم حمل میکنم، یا جنازه زنته، یا جنازه شوهرته، یا جنازه همسایته، یا جنازه دوستته، یا یه جنازه هستی دارم فقط میکشمش. خوشحالی ازش؟ نه. دائم جر و بس، جرار، دائم بگو مگو، دائم تلخی، و هر تلخی یا آشغاله، هر بغض یا آشغاله، هر کینه و دل شکسته آشغال، سنگ، جنازه، چوب، برگ، خاک میریزه. عملا اینجا داره یه دف، یه خواهیه، داره چیزی که به نام چاه بود تبدیل میشه به گور، قلب شخص میشه یه گورستان. با یه شخصی یه جایی صحبت میکردم، همینطوری یه دفعه شبانش هم نشسته بود، همینطوری یه دفعه گفتم خب خدا رو شکر اینا. بعد گفت برای من دعا کنی. گفتم برای چی؟ گفت برادر بذار قلبم، گفت برادر بذار این قبرستون درش بسته باشه. در قبرستون رو باز کنم بوی کثافتش همه جا رو میگیره. خدا به ما رحم کنه. زیاد دیدم ای آدم ها قبرستون عفونت. چرا؟ مگه اینجا محل روح خدا نیست؟ مگه اینجا بدن مسیح نیست؟ مگه روح خدا رو دریافت نکردم؟ مگه اینجا خونه روح القدس نیست؟ پس قبرستون چیه؟ ببین شیطان چطوری میزنه زندگی ها رو. امروز پیغامی کم درد داره، اما کلام خدا میگه غمی که از آسمان منشأ توبه است. چون روح خدا وقتی غم میده به جهت حیات میده، به جهت محکومیت نیست. روح خدا رو محکومیت نیست. خدا میخواد احیا کنه، خدا میخواد زنده کنه و زندگی ما رو یک بار از چیزی که زنجیرمون کرده به نام عیسی آزادمون کنه. نزاها به دشمنی، استق به ستنه تبدیل میشه اگر حواست نباشه. نزا به دشمنی تبدیل میشه. بارها دیدم تو شفا آزادی با آدم های مختلف، وقتی نگاه میکنی یه چیزای اونها رو بسته، اصلا نمیذاره. گذشتشون، وقایع، اتفاقها، ترچدی دیگران، موقعیت هایی که از دست دادن، همه چی تو قلبش پر از تلخیه. و بعد از اونجا میگه که آیه 22 و میگه از آنجا کوچ کردن و چاهی دیگری کندند. چاه سوم، میگه چاه دیگری کندند، اما این بار برای اون جنگ نکردند. پس آن را رهوبوت نامیدند. چاه سوم هیچ جنگی توش نبود. چاه سوم توش ستنه نبود. توش استق نبود. توش بگو مگو نبود. توش در واقع تمام چیزها و این چاه ها رو در واقع جالبه وقتی نگاه میکنی میگه رهوبوت یا رهوبوت در زبان عبری از ریشه کلمه رخاب میاد، به معنی وسیع، کثیر، گسترده و فراوان. همون چیزی که یعبیس میگه خداوند دا زمین مرا وسیع کن. همون چیزی که کلام خدا میگه زمین رو پر سازید و زمین مال شما باشه. بعضی مواقع زندگی من فقط یک کوچولو مثل ماهی تنگ هستیم که فکر میکنیم تمام دنیا همینه. هی دور خودمون تاب میخوریم، فکر میکنیم چه دنیای عظیمیه. یه جا از خودت بیا بیرون، دیگرانم ببین، پیاده بشو، دیگرانم ببین. از نگاه زنت نگاه بکن، از نگاه شوهرت نگاه بکن، از نگاه دیگری هم نگاه بکن، از نگاه خدا که وسیع تر از همه نگاه بکن.
و اجازه بده دنیا تو از اون بستگی که شیطان کرده، من بدبخت، من بیچاره، من آویزون، من بیمار، من در واقع تنها، چه فایده دارم؟ این چه زندگیه؟ بارها افراد فقط به خاطر اینکه کلام خدا میگه نباید جدا بشی، دارن فقط میسوزن و میسازن، اما شروع نمیکنن به ساختن، شروع میکنن به سازش. این سازش از خدا نیست، ساختن از خداست. خدا میخواد ما بسازیم، اما با خدا. اگر خدا خانه تو رو بنایی نکنه، بناها زحمت بیهونه میشن. و جالب این واژه رخوبوت، از ایش کلمه رخاب هم واژه است با کلمه رهاب. رهاب رو میشناسید، زمانی که در واقع فاحشه بود در اریها، در قالب اسمی قرار میگیره. رهاب یعنی غرور، افتخار و یه چیزی که در واقع شخص بهش فخر میکنه. اما به چی فخر میکنه؟ زمانی که داره. به خاطر هم ریشه است، به دارایی هاش. زمانی که مادر این زن اسمشو گذاشته بود رهاب، شاید با این امید بود که خدا دختر منو اینقدر برکت بده که داشته باشه، که اسمش وقتی میذارم رهاب به داشتهاش فخر بکنه، به آنچه که خدا بهش داده فخر بکنه. اما سوال اینه، شیطان دنبال همیناست، چون میدونه برکتی که خدا به تو داده این قرار دوپلیکیت بشه، شادی تو دو برابر بشه، خوشی تو دو برابر بشه، برکت تو دو برابر باشه، رابطه های عمیق تو دو برابر باشه، مس تو دو برابر باشه، مکاشفات تو دو برابر باشه، نبوت ها دو برابر باشه. خدا میخواد تو رو برکت بده و وسیع کنه، و شیطان از همین میترسه. به خاطر همین آشغال میریزه توی چاه تو. چی بیرون میاد؟ هیچی. چون که خشکه. کی خشکش کرده؟ شتنه شیطان. قلب زخمی گناه میکنه، و هیچ قلبی هم نیست که زخمی نشه. یکی بلند بشه بگه من تا الان دلم زخمی نشده. یکی بلند شه بگه، از راه دورم یکی برای من بنویسه، نبینیسه آره من چه شدم بخشیدم، نه راجع بخشش نمیگم. یکی بلند شه بگه من تا حالا زخمی نشدم. یکی بلند شه بگه من تا حالا طرد نشدم. طرد شدگی همه اتفاق میفته براش. عیسی هم طرد شد اما گناه نکرد. عیسی هم از قومش طرد شد اما گناه نکرد. خانواده‌اش به نوعی باش طوری برخورد میکردن که باعث سرفکندگی عیسی بود. وقتی میگه که مادر و برادران تو اومدن دنبال تو، اومدن که تو رو در واقع ببرن، خب مادرش میومد یا برادرش میفرستاد، مثلا میگفت یعقوب چیه؟ برو دنبال عیسی بهش بگو بیا سر ظهر مثلا نهار داریم. میگه تمام برادرها با مادر همه رفتن عیسی رو بیارن. چرا؟ مسخره است. یه نفر بره، یه نفر صدا بزنه کافیه. چرا باید کل طایفه بردارن برای عیسی رو بیارن؟ چون نگاهشون راجع به عیسی این بود که عیسی مشکل داره، یه دل دور خودش جمع کرده، برای خودش داره شر درست میکنه، بریم بیاریمش تا درد سر به پا نکرده. اینجاست که عیسی دلش میشکنه اما گناه نمیکنه. میگه مادر و برادران من کسایی که کلام خدا رو گوش میکنه، نه اونه که فهم کنه من دیوونم. ممکن وقتی در راستی میسی دیگران تو رو دیوونه میپندارن، وقتی محبت میکنی دیگران تو رو دیوونه میپندارن، وقتی به دیگران کمک میکنی تو رو دیوونه میپندارن، وقتی گذشت میکنی سکوت میکنی دیگران تو رو دیوونه میپندارن، وقتی بیخیال میشی دیگران تو رو دیوونه میپندارن. اما خوشا به حال آنهایی که کلام خدا رو میشنون و اطاعت میکنن. نزاح نکن،
نزاع قلب تو رو سخت میکنه. زمین خونت رو جرار نکن. هی بی بکش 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 بکش. این بحث عروسی تو تمام نمیشه. این بحث نمیدونم ختم سرور بچه تو تمام نمیشه. این بحث خواستگاری خواهر زنت که فلان جا تو رو دعوت کردم تمام نمیشه. این بحث ها کی میخواد تمام بشه؟ برای چی؟ تمام کن. تو چای اولی و چای دومی هیچی گیرشون نیومد. هیچی. زحمت کشیدن. هیچی. نون در میاری تو خونت. هیچی گیرت نمیاد. تلاش میکنی. برکت نیست. نون میاری. برکت نیست. سفره پهن میکنی. خوراک میاری. خوشمزه نیست. تو چای اول و دوم. چون که تو جرار و توی نزاع و توی دشمنی شیطان فرصت پیدا میکنه چاهای زندگیت رو که برکتای خدا و وعدهای خداست رو با اشغال پر میکنه، با چیزای سمی پر میکنه. تو هیچی گیرت نمیاد. هیچ. باعث میشه شوهر زن دوست نداشته باشه، زن شوهر دوست نداشته باشه، بعد شاکی از این که چرا منو نمیبینی. اونم میگه چیه به زبون خوشت نگاه کنم که بیام ببینمت. از چای اول دوم هیچی گیرتون نمیاد. از نزاح و دشمنی، از حال همدیگه رو گرفتن. شخص میگه که خانواده من مادرش دعوت کرده که آخر هفته بیاد خونه ما. من بهش گفتم که خب آخر هفته که خب ما نمیتونیم بریم و بدم یه وقتی دیگه برنامه خاصی که نیست. خب هفته دیگه میریم. همین تو فقط گفته بیا. چیز خاصی که نیست. گفتم بیا یه سر دور هم باشیم. نه تو اصلا بابا مال من مشکل داری. میگه با چه مشکلی دارم؟ بهش بگو هفته بعد میام با کمال امارت. الان بهش بگو هفته بعدش ما میریم. میگه تو این فاصله نامزدی خواهر منه. شخص میگه نامزدی خواهر منه. خودش هم میدونه. تو خواستگاری بوده همه چی. بعد میگم فلان رو خواستگاریه. من نیستم. کجایی؟ یه جایی هم. به میان جرار، یعنی دشمنت داری تلافی میکنی. وقتی یه جایی میگه حالا دارم برات، حالا من نمیگیری، صبر کن. این یعنی دقیقا داری کاری میکنی که شیطان میخواد. حرفات آشغال میریزه تو قلب چاه زنت، رفتار زنت آشغال میریزه توی چاه تو و شیطان هر دو رو پر میکنه. به خاطر همین جایی تو قلبتون برای همدیگه ندارید. برای روابطتون ندارید. حتی دوستی ها رو شیطان میزنه. روابط ها رو میزنه. محیط کار رو میزنه. با سابکار دائم بغض، کینه، کینه، کینه. بعد ناخواسته شروع میکنه یه جور دیگه کار کردن. خب اونم میفهمه. روز اول که اومدی گفتی سلام من این هستم، من اینم، من این توانایی رو دارم، من این چوریم. میدونه نیستی. من یه نفر توی کلیسا تغییر پیدا کنه میفهمم. این شخص من دل قلبی قبلی رو نداره دیگه. چطوری صاحب کارت نمیتونه بفهمه؟ به خاطر همین کم کم میبینی محروم میشی از اون برکت. چرا؟ نهایتش ردت میکنه. چرا؟ میخواد چهار نفر رو بیرون بکنه. مطمئنا تو میشه اولین نفری که قرار تو رو بیرون بکنه. چرا؟ چون محیط زمین تو پر از جرار کردی. و شیطان همین کار میکنه. میدونه خدا روی قلب آدمی حساسه. میدونه خدا رو قلب آدمی که برکت میده. و میگه این قلب رو پر آشغال میکنم که جایی برای برکت نمونه برات. و قلب ما پر از زخم. پر از خاطرات گذشته. پر از وقایع نبخشیدن ها. فلانی اینو به من گفت. فلانی این کار رو با من کرد. فلانی من رو آسیب زد. بله.
طبیعی کار شیطان، دانسته و نادانسته دیگران رو به کار میبره که تو سر چاه تو سنگ بندازن، سر پای تو، جلوی پای تو سنگ بندازن. اما حکمت خدا چی میگه؟ شیطان برای چی داره تو رو میزنه؟ میخواد چاه تو، چاه سلامتی، چاه خوشی، چاه برکت، چاه رحمت، چاه شفا خشک میکنه. تو زندگی نه سلامتی داری، نه شفا داری، نه جسم سالم داری، نه روح سالم داری، نه خواب سالم داری، نه خوشی داری، هیچی نداری. چی شده؟ قلبت پر از سنگلاخ‌هاییه که شیطان ریخته توش از طریق دیگران و خالیش نکردی. اسحاق تصمیم گرفت خالی کنه، یه جنگ اومد. دوباره تصمیم گرفت بعدی رو خالی کنه، یه جنگ اومد. اما برای سوم میگفت که جنگ نمیکنم، من سکوت میکنم. و سومی، جالبه وقتی سومی اتفاق میفته، نه در اولی نه در دومی، بلکه سومی، میگه پس از آن را رهوبوت نامید، گفت که اکنون خداوند ما را وسعت داده است، پس در زمین بارور و کثیر خواهیم شد. همون وعده که خداوند به آدم داده بود و بعد به ابراهیم داده بود که نسل تو رو برکت میدم. هیچی تو زندگی من نمیدونم از کجا زندگی ما بعد میگه لعنت هایی همراه میشه، گذشته، بد اخلاقی ها، اخلاقت مثل بابات میشه، اخلاقت مثل مادرت میشه، اخلاقت مثل دایت میشه، اخلاقت رو بخاطر بچگی سختی کشیدی، اذیت شدی، آزار دیدی، بی‌توجهی بوده، یه چیزایی، یه زنجیری تو کل خانواده‌تون، همه رو شیطان این زنجیر رو گرفته حلقه به حلقه و به نسل نمیدونم چهارمتون چندمت وصله و اینا دائم شروع میکنه تکون دادن، تو همین وسط داری تکون میخوری با جد آبادت. بابا ننت ایمان نداره تکون میخوره، بابات ایمان نداره تکون میخوره، خواهرت بدت ایمان نداره، تو این وسط چیکار کن؟ بعدا چیکار کنم؟ ما این وسط گیر کردیم، این لعنتیه که زنجیر شیطان میده، هی تکونش میده، تو همین وسط بالا پایین میکنی، بال بال میکنی، خوشی نداری. یه جایی بعد از این زنجیر بیای بیرون. وقتی تو بیای بیرون و آزاد بشی از این حلقه، هر چی تکون بده به نسل بعد تو انتقال پیدا نمیکنه. با این اخلاقت، با این رفتاری که اگه بخوای مثل اجدادت بری، نسل تو بیچاره میشه. اونا چه گناهی کردن؟ خدا میخواد نسل تو رو برکت بده. اجداد تو نمیفهمیدن کیان، تو که میدونی کی هستی. اونها ایمان نداشتن، تو که ایمان داری. اونها تو لعنت بودن، تو که از لعنت مسیح تو رو آزاد کرد. آزاد باش، از این زنجیر بکن بیا بیرون. نه که بی تفاوت باش، نه که کمکشون نکن، اما توی زنجیر لعنت قرار نگیر که هی تکونش بده تو هم باشون تکون بخوری. و این از خدا نیست. و شیطان دائم ما رو میبنده به گذشته هامون. عیسی ما رو آزاد کرد. گفتم به معنی بی توجهی نیست، به معنی اینه کمک نکن، به معنی اینه حمایت نکن، به معنی اینه که پول میتونی بهشون بده نده، به این معنی نیست که مریضه نبرش دکتر. نه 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 نه، فراموش نکن. لعنت هایی که اونها میخوان دائم تو رو باش تکون بدن و شیطان ابزار اهرامشه، بیا بیرون. یه شخص میگه برادر من اصلا از ایران به من زنگ میزنن تپش قلب میگیرم، میگم دیگه کی مرد، دیگه چه بلایی شد، دیگه کی دعوا کرد، دیگه کی طلاق گرفت، کی کلا گذاشت سر کسی. میگه اصلا دوست ندارم دیگه تلفن ایران جواب بدم. چون همش چرا؟ چون تو رو میخوان دائم بیارن داخل همون زنجیری که عیسی آزاد کرد. تو رو دوباره پیوند بدن به همون چیزی که عیسی تو رو کشید بیرون. چرا؟ چون از طریق اجدادت، از طریق خانوادت، از طریق آدمهای این گونه دائم میتونه جرار این جنازه رو بکشه. دائم میتونه تو رو زخمی کنه. ایمان تو رو میبره، خست میکنه، ناامیدت میکنه. نسبت به ایمانت اصلا دوچار شک و تردید میشی. چرا؟ چون میبردم چقدر دعا بکنم. بعد نسبت به دعات که دوچار مشکل میشی، شنونده دعا هم باهاش میاد زیر سوال. بابا خانواده تو زیر لعنتن، نمیخوان بفهمن. ربطی به دعای تو و در واقع تو و خدا نداره. هر کسی انتخاب آزاد داره که میتونه خودش بیاد بیرون. اونا نمیخوان بیان بیرون، اما تو بکش بیرون از این وسط، جدا بشو از این قسمت. اجازه نده این لعنت ها، اخلاق ها، رفتار هایی که روی پدر مادر تو بوده روی تو هم اومده، آزاد شو به نام عیسی. من نمیخوام مثل اونا باشم.
من نمیخوام این لعنت رو همچنان به نسل بعد از من انتقال پیدا کنه. خودم خیلی خوشی کشیدم که حالا نسل بیچاره بچه های منم چی میخوان بکشن. یه جا باید آزاد بشی. اونجاست که خدا تو رو برکت میده. میگه بعد از اینکه دعوا نکردن سر سومی دیگه دعوایی به وجود نیومد. نمیدونه بعضی تو خونه کلن سرشون درد میکنه بر دعوا. یه چیزی میگی این کجا؟ چه میدونم کجاست؟ خب بگو بابا. یعنی دوست دارم بحث کردن و احساس میکنن اقتداره. احساس میکنن خیلی قدرت دارن. احساس میکنن حرف حرف منه. و دائم تلخی و نزاع. نگاه کن چه تو چه چی ریختن. یا تو قلبت نگاه کن چی ریختن. برای چی خوشی نداری از حضور خدا؟ برای چی شخص می همینطوری مثل تکون نمیخوره انگار مجسمه ابوالهول گذاشتن اونجا؟ چرا؟ قلبی که پر از زخمه نمیتونه پرستش کنه. قلبی که پر از سنگه نمیتونه. کلام خدا میگه دل سنگی رو از تو بیرون میکشن. دلی که دیگران زدن سختش کردن، گناه سختش کرده، دیگران سنگش کردن، محبت کردی رو جفا دیدی سنگ شده دیگه، دیگه احساس میکنه دیگه نمیخوام، احساس نداری دیگه. خدا میخواد این قلب رو عوض کنه. میگه بعد از اون خدا برکتش داد. میگه پس از آنجا به برشبع آمد. برشبع بر به معنی چاه. شبع دو تا معنی داره. سبع هم به معنی هفته، واحد ثانی ثلاثه، یعنی عدد هفت، هم به معنی عهده، سوگند. اما هفت و سوگند با هم یعنی که عهدی ماندگار، عهدی همیشگی، عهدی کامل، عهدی ادامه دار. اما نه شرارتی ادامه دار، دعوای ادامه دار، بغضی ادامه دار، کینه ادامه دار. و این چیزی بود که خدا با ابراهیم داده بود در این منطقه به عنوان برکت، عهدی که خدا با ابراهیم بسته بود. میگه رفت تو این منطقه، از جرار اومد بیرون. پس از آنجا به برشبع اومد، به جایی که خدا به پدرش وعده داده بود، به جایی که خدا بهش قول داده بود که نسل تو رو برکت میدم. الان این پسر همون نسله. پس زمان برکته. پس زمان اون که به پدرم قول دادی توی زندگی من انجام بشه. وقتی پدر آسمانی به ما قولی میده، وعده میده، نبوتی میده، زمان اون رسیده که دریافتش کنیم. میگه بعد از اینکه دیگه دعوا نکرد و اسم اون رو گذاشت رهبوت، یعنی خدا ما رو وسعت میده، خدا ما رو برکت میده. میگه در همان شب خداوند بر وی ظاهر شد و گفت من خدای پدرت ابراهیم هستم. برکت تو زمانی میاد که دیگه دعوا رو تمام کنی، شرارت و تلخی رو تمام کنی، آزاد بش. این آشغالا رو بریز بیرون، آزاد شو. نه تو چاه اول خدا اومد که بگه بابا این چاه مال من دادم به بابات. میگه آره دادم به بابات، اما تو با اینا دعوا کردی. من به تو وعده دادم، تو دعوا کردی. اسحاق تو دعوا کردی. شادی کو؟ اسحاق خنده. شادی تو کجا رفت؟ شادی تو دزدیده شده. خود دعوا، چوپانا دعوا، جد آباتون دعوا، خونواده زن، خونواده مرد، خونواده مرد، چوپانای مرد با چوپانای زن دعوا. بیچاره گوسفندای وسط چه میکشن؟ واقعا بیچاره بچه ها که این وسط چی میکشن؟ و جالب فکر میکنی بچه ها نمیفهمن. یه چی به شما بگم بچه ها میفهمن. فقط خودشون میزنن به نفهمی که شما خجالت نکشید. بچه ها خوب میفهمن. فقط شرمشون میشه که به ما بگن میفهمن. چونکه اونا حرمت رو بلدن. به خاطر همین چی نمیگن.
میگه خداوند اسحاق ملاقات کرد، گفت من خدای پدرت هستم، ترسان نباش زیرا که من با تو هستم. قدیمای شعری بود میگه با خدا باش پادشاهی کن، بی خدا باش هرچه خواهی کن. این زمانی که کار درست انجام داد خدا اومد سراغش. وقتی خدا تو زندگیت نیست، جرار، اسق، شتنا، دائم زندگیت برای تلخیه. به خاطر همین حضور خدا خوشحال نیستی، لذت نمیبری، قلب پر از تلخیه. برای چی خوشحال باشم در حضور خدا؟ برای چی برجو برجو کنم؟ برای چی لذت ببرم وقتی قلبم پر از تلخیه؟ قلب تلخ نمیذاره در حضور خدا لذت ببری. قلب تلخ نمیذاره برکت تو زندگیت بیا. قلب تلخو در واقع نبخشیدن نمیذاره که تو زندگی تو کسی رو بارور شوی. نمیذاره خدا زمینتو زیاد بکنه. نمیذاره برکت تو زندگیت افزون بشه. خیلی هنر بکنی فقط در حدی که نون روزانه داشته باشی و بس. نمیذاره شادی داشته باشی، نمیذاره خوشی داشته باشی، نمیذاره بخندی از ته دل، نمیذاره در حضور خدا خوشی داشته باشی، نمیذاره. عبرانیان میگه نذارید ریشه تلخی در شما نمو کند. اما بهش میگه، میگه از فیض غافل نشو. وقتی فیض نمیبینی، مردم چشمشون به فیض بسته بشه، این مدار چشمش به فیض بسته بشه، شروع میکنه به دیگران غرغر زدن، شروع میکنه به دیگران. فیض چشمای ما رو میشوره، فیض نگاه ما رو عوض میکنه، فیض زبان ما رو تقدیس میکنه، فیض باعث میشه در واقع با نگاه خدا نگاه کنم. وقتی فیض نداشته باشی شروع میکنی بهانه گیری کردن. از قیافه خودت هم حالت به هم میخوره. آیه 25 میگه مذبحی در آنجا بنا نهاد و نام یهوه را خواند و خیمه خدا برپا نمود و غلامان اسحاق چاهی دیگر کندن. چاه چهارم. جالبه توی چاه چهارم اتفاقی که میفته، با دشمناش دوستی میکنه. میگه ابیملک اومد پیش اسحاق، خب چیه؟ دوباره دعوا رو انداختی؟ دوباره اومدی شهر رو بپا کنی؟ چون که پادشاه جرار ابیملک بود. میگه چیه دوباره؟ حالا جالبه این با پدرش هم مشکل داشت، اما پدرش میگه که نشوندش سر جاش و باش عهد بست، گفت باشه دیگه من نمی کنم. پدرش 7 گوسفند بهش داد، ابراهیم، گفت با هم نه به من و به نسل من کاری نداشته باش. اونم گفت باشه. حالا اومده بود انگار عهد شکنی کرده بود. حالا بار بعد که میاد میگه چیه؟ دوباره اومدی دعوا رو بندازی؟ برو بابا. میگه نه دیگه نیومدم، اومدم با دوستی کنم. چیگه خدا به ما نشون داد که تو شخص صالحی هستی. وقتی نمی جنگی خدا تو رو بلند میکنه. وقتی جواب نمیدی خدا تو رو تایید میکنه. وقتی درست رفتار میکنی خدا تو رو جلوی دیگران حرمت میذاره. اجازه بده خدا تو رو ثابت کنه. دعوا را ننداز که خودت رو ثابت کنی که من اینم یا من این نیستم که تو میگی. نه جنگ. اجازه بده خدا برای تو بجنگه. شیطان اومده به جهت دزدیدن. بابا دزدید، برد، خورد. داری چه کار میکنی؟ بدرک. بابا زنتو برد، بدرک. بابا شوهرت رفت، بدرک. این قلبی که پر از آشغال شده اینو میگه. این پیغام سنگینه اما پیغام نبوتیه. خدا رو صحبت میکنه اما نه رو بر روح محکومیت. یه جا فروتن شو، با خودت نجنگ. برای چی میجنگی با خودت؟ برای چی؟ مقاومت نکن. خداوند دستم بالا، حق با تو. هیچی ندارم بگم، هیچ توجیه ندارم بگم، حق با توه. ببخش من اشتباه کردم.
خدا دشمناتو به دوستا تبدیل میکنه. در حضور دشمنانت برات سفره پهن میکنه که از روی سفره دشمنانت میفهمن که تو کی هستی. میگه خداوند سفره‌ای برای تو پهن میکنه جلوی دشمنان. دشمنان ببینن که خدا بهش داده نه که خودش داره. چون اونا میزنن که خوش بشه. میزنن که سفره تو در واقع خالی کنن. میزنن که شادی تو خالی کنن. میزنن که در واقع تمام بساط شادی تو به هم بزنن. میگه اما خدا، کسی که در حضور خدا زندگی میکنه، مزمور 23 صحبت میکنه. میگه سرتو به روغن تطهین، کاسرتو لبریز در حضور دشمنانت برات. و دشمنانت باور میکنه که دست خدا با توه. دشمنانت قبول میکنن. نه جنگ. جواب نده. تلافی نکن. صداتو بلند نکن. اجازه بده خدا به جنگه. آرام باش. شیطان اومده بدوزه، اجازه نده بدوزه. کار دوز همینه، از طریق چی؟ قلبتو میزنه. میگه بعد اسحاق قبول میکنه، میگه باشه دیگه دعوا تمامه. آیه 33 میگه پس آن را شب انامید و مکان را، از این سبب آن شهر تا امروز برشبه است. عهدی ابدی، عهدی دائمی که توش برکته، برکتی ماندگار و گسترده. جالب تو همین 24 اسحاق قبل از اینکه ازدواج کنه، پدرش به ایلازر که غلامش بود گفت که برو برای همسرم، برای پسرم همسری انتخاب کن. ایلازرم راه افتاد و توشه و طلا و یک سری سوغاتی برداشت رفت. گفت میرم یه منطقه ای، اونجا چاهی هست که دختران بسیار میان. و میرم اونجا، عهدی باشه بین من و خدا. اون دختری که از کوزه خود آب را به من داد و شتران من را نوشانید، این همون دختری است که خدا میخواهد. این پیغامو برای خانم ها میخوام بگم. برای خانم خواهرامون. و بعد میره میبینه دختران بسیاری نشستن کنار حوض و همه هم دارن خب هم آب بازی میکنن، آب میکشن و با هم حرف میزنن و میخندن. اما هیچ کدوم از اینها مثل این دختری که در واقع اینجا راجبش داره صحبت میکنه توی باب 24 از آیه 10 به بعد میگه نه من بر این چشمه آب ایستادم و دختران اهل این شهر به جهت کشیدن آب همه بیرون میومدن. میگه اما دختری بسیار نیکومنظر و باکره بود و مردی رو نشناخته بود. پس چشمه آب به او گفت آقا آب میخواهی به تو میدهم. میگه ظرفش برد و توی آب آورد بیرون و اول داد به ایلازر و بعد داد به شتراش. اونم داشت نگاه میکرد. یکم که نمیدونست برای چی میخواد. تو ذهن این مرد چی بود و برای چی اومده. کسی خبر نداشت. همه دخترها بودن اما این دختر هم بود. اما این یکی متفاوت از بقیه بود و عهدی بود بین ایلازر و خدا. این آب درون چاه سمبولی از کلام خداست و سمبولی از مکاشف است. زنی که میتونه آب رو از چاه بکشه بیرون، زنی که میتونه مکاشف از کلام بگیره.
و حکمت رو از چاه بکشه بیرون. میگه خدا این زن رو برکت میده و خانه‌ش رو به اسحاق مبارک میکنه. اینا آیاتی که در مجموعش مکاشفه است. میگه رفت و آب رو بیرون کشید و به او داد. وقتی باش میشینی حرف میزنی، این زن باید کلام خدا درونش بجوشه تا خدای نکرده شرارت و بدی و غیبت و نفرت و هر چیزی. از درونش چی میاد بیرون؟ توی اون چاه هرچی که هست بزنی میاد بالا. یک زن حکیم کلام خدا و مکاشفه کلام خدا دائم به دیگران میده و این کلام رو آورد داد به ایلازر. و خدا به ایلازر گفت اون کسی که کلام و مکاشفه رو داره، این اون چیزی که برای اسحاق میخوام بگیرم. حالا برعکسش هم هست، این مکاشفه فقط برای زنون مردونه نیست. مردی که باید حرف میزنه، مکاشفه از کلام داره بهت میده، فهم از کلام داره بهت میده، حکمت از کلام به تو میده، نه شروع میکنه خودتو جد آبادتو یکی کردن و حقیرت کردن و ضعیفت کردن. از کوزه برون آیت آنچه که درون اوست. درون کوزه ای تو چیست؟ توی چاه چی ریختن؟ پاکش کن. اسحاق امروز پاکش کن. هر چی ریختن پاک کن. ببخش. اجازه بده خدا شفا بده. اجازه بده خدا برکتت بده. و این کار تو دقیقا همون چیزیه. نه فقط آشغالا رو بیرون میارم، بلکه با این تصمیمم دارم از کلام خدا آب گوارا بیرون میارم. اینجاست که از درون تو نهرهای آب حیات جاری میشه، شفا جاری میشه و برکت جاری میشه. و جالب همین چاه، خدا به موسی میگه برو قوم اسرائیل رو بردار بیا بیرون. ورشون میداره شون میاد توشون بیرون و به اینجا میرسن، میگن آب نداریم. سر چاه میرن و شروع میکنن سرود خواندن و جالبه پرستش میکنن و اونجا یه چیزی رو میگن. خروج باب 15 میگه به منطقه رسیدن به نام ماره که از آب آن نتوانستن بنوشند. بعد شکایت کرده بودن، اما بعدن میبینیم که خدا به موسی یه چیزی میگه. میگه برو یه کنده درخت رو بردار بنداز تو آب. ماره در زبان عبری یعنی تلخ. تلخ بدبوه بدمزه مسمش بلنده. این همون قلبی که وقتی بیرون میاد از درون اون چیزی بد میاد بیرون. میگه برو یه درخت رو بردار و بنداز تو این آب. میگه همین که درخت رو برداشت به آب انداخت، یه کنده درخت رو میگه به آب انداخت، میگه آب شیرین شد. این کنده سمبل صلیب عیسیست و فیض خداست. میگه او را بر تکه چوبی آویزان کردن و اون چوب سمبل صلیب عیسی و کاری که عیسی کرد. وقتی صلیب عیسی رو نگاه میکنی میتونی ببخشی، چون میگه کدام یک از شما هست که گناهی نکرده سنگ اول رو بزنه. ببخش تا بخشیده بشی. و چیزی که میتونه کمک کنه صلیب عیسیست و خون عیسیست که میتونه گناهان دیگران رو ببخشه و قلب من رو شفا بده. خدا امروز میخواد صلیب رو توی قلب ماره ما بندازه. ماره‌ای که تلخه،
قلبی که تلخ صلیب عیسی شیرینش میکنه. فیض عیسی شیرینش میکنه. فیض شیرینه. و صلیب یعنی فیض خدا. ما احتیاج به این فیض داریم. خدا هم به من فیض بده که ببخشم. به من فیض بده آزاد بشم. شیطان کارش اینه. دائم از طریق دیگران تو رو زخم میکنه. دائم قلب تو رو تلخ بکنه. تلخی جلوی برکت تو میگیره. تلخی شادی تو میدوزه. تلخی تراوت تو میگیره. شخص دائم مریضه، میره دکتر میگه چیه؟ میگه نمیدونم. چیتت خانم؟ اصلا هیچ چیتی نمیدونم. شاید مشکل روانی داری. مشکل استرس داری، مشکلات روحی روانیه. آزمایشات همه چی خوبه خانم. بابا این همه درد مال چیه؟ نمیدونم. شاید بخاطر روحته. نه، بخاطر دلته. شاید دکترها بهتر بود میگفتن که خانم همه چی سالمه، فقط دلت بیماره. متو چیگه ایمان ندارن نمیتونن اینو بگن. آقا دلت بیماره، وگرنه جسمت سالمه. اگه جسمت مریضه چیگه دلت مریضه. و امروز خدا میخواد دلتو رو شفا بده. حیف نیست که خانوادت محروم بشه از برکتای درون تو؟ شاید بگه اونا لایق نیستن، اونا قدر منو نمیدونن. مگه ما قدر محبت عیسی رو میدونیم که اونا قدر محبت تو رو نمیدونن؟ فیض عیسی ما رو کافی است. ما احتیاج داریم که خون عیسی ما رو پاک بکنه. احتیاج داریم که شفا بگیریم. احتیاج داریم که ببخشیم. بخشش به این معنی نیست که حق با اونه. بخشش به این معنی نیست که اون درست میشه. اما تو تصمیم میگیری دیگه جر و بحث نکنی. تو تصمیم میگیری که جالبه. میگه مردم و تمامی قوم به موسی شکایت کرده، گفتن چه بنوشیم؟ موسی نزد خدا رفت عذرخواهی کرد. اونا شاکیان از خدا، موسی میره عذرخواهی میکنه، میگه خدا من ببخشش، این شوهرمون ببخش. دهنشو باز میکنه، خیلی حرفای قشنگی نمیزنه. میگه موسی رفت عذرخواهی کرد. اون نمیفهمه، اما موسی رفت عذرخواهی کرد. موسی درست رفتار کرد. اونا شروع کردن قرقر. این چه زندگی، این چه وضعی، زندگی تو جمع کن، بیا برو فلان بکن. شروع میکنیم هر چی که درون در میاد. اما وقتی طرف مقابل درست رفتار میکنه، میگه و خدا موسی رو شنید. خدا موسی رو شنید، نه قوم رو. اگه خانواده تو به شوهرت تو برکت میده، به خاطر تو برکت میده، نه به خاطر قرقر شوهرت. اگه خدا زندگی تو رو برکت میده، به خاطر توه، نه به خاطر غرغره زنته. وقتی تو درست رفتار میکنی، مهم نیست تمامی قوم، تمامی خانواده شوهرت چی میگن، تمامی خانواده زنت چی میگن، تمامی دیگران چی میگن. مهم اینه که تو درست رفتار کنی. خدا تو رو میشنوه، نه اونها رو. و یک روز خواهد گذاشت که همشون بیان از تو بخوان که براشون دعا کنی. و مثل ایوب مجبورشون کنه که بگه تا ایوب براتون دعا نکنه شما شفا نمیابید. خدا شما رو بلند میکنه. اجازه نده. امروز بیایید همگی هر چایی رو که شیطان پر کرده به نام عیسی خالی کنید. هر چای برکتی که خدا داده بود بریزید بیرون. لاشه ها رو بریز بیرون، جنازه ها رو بریز بیرون، آدمایی که تو قلبت کشتیشون، فلانش میکنم، علش میکنم، بریز زیر ماشین، جنازهش بیاد بیرون. اینها رو همه تو چاه تو هن، بریزشون بیرون. اجازه بده رها بود خدا تو رو وسیع کنه. نگاهت رو وسیع کن. زندگی تو به اون قبر و اون چاله معطوف نکن. آزاد شو به نام عیسی. آزاد شو. آمین. آزاد شو یک بار برای همیشه. قوم عوض نشد، اما موسی درست رفتار کرد.
و خدا موسی رو شنید و خدا تو رو میشنوه. آمین. احتیاج هست امروز توبه کنیم. عزیزانی که راه دور هستی توبه کنید. اگه میخوایی زندگی دعوت بشه توبه کن. اگه تحملت کم اومده، تو هم همون کاری میکنی که شوهرت میکنه یا تو آقا همون کاری میکنی که زنت میکنه، تو با اون فرقی نداری. توبه کن. مغلوب بدی نشو. ریشه مرارت نذار در تو گسترده بشه. شاید بگه سخته. شاید آدمی که اذیتت کردن سخته. یادت میاد بدنت میلرزه. قرار نی باشون رفت آمد کنی. اما ببخش تا آزاد بشی. قرار نی به مهمونی دعوتشون کنی. اما ببخش تا آزاد بشی. قرار نی بری تو جشنشون برقصی. اما ببخش تا آزاد بشی. این مکاشفه ای که خدا امروز مخابت بده. اگه با این کلام عوض نشی، صادقانه بگم دیگه چیزی نمیمونه که تو رو عوض کنه. اگه فیض شخص عوض نکنه دیگه هیچی نمیمونه دیگه. چیزی بالاتر از فیض نداره که کسی رو عوض کنه. یه چیز دومی وجود نداره، فقط یه چیز وجود داره. دوتا کاندید نیست که بگیم این نشد حالا میرم با این. فقط فیض میتونه آزاد کنه. فیض میتونه شفا بده. فیض میتونه قوت بده که عوض کنه. فیض شفا میده. و جالبه وقتی میگه موسی با این تمام کنه، میگه موسی، همین که موسی چوب رو در آب انداخت، آب شفا یافت. و بعد از آن خداوند سخن گفت، من یهوه رافا شفا دهنده تو هستم. وقتی میبخشی شفا میاد. وقتی تلخیات شیرین میشه شفا میاد. اونجا خدا میگه الان تو سهمتو انجام دادی، حالا سهم منه، من میام انجام میدم. تو شیرین شدی، من شفا میدم. تو بخشیدی، من شفا میدم. تو آزاد شدی، من وسیع میکنم، من کار میکنم. وقتی تو شیرین میشی و آزاد میشی و رها میکنی، دست خدا باز میشه. آمین. نمیخوام دیگه چیزی اضافه کنم برای این کلام، بلکه میخوام فقط پرستش کنیم. فقط پرستش کنیم و فقط پرستش کنیم. تو عدد 21:5 یه اشتباهی میکنن و بعد مارها میاد و خدا نیزه برنجین بهشون نشون میده و بعد میگه شفا میگن، راه میرن. میگه بعد از اون رفتن سر یه چاهی. کدوم چاه؟ همون چاه اسحاق. کدوم چاه؟ همون چاه ابراهیم. میگه وقتی رفتن اونجا گفتن ای چشمه، ای چاه بجوش. میگه به چاه شروع کردم پرستشم، ای چاه بجوش و آب زنده از خود بیرون بده. به قلبت بگوی چاه بجوش، حیات یهوه رو بیرون بده. ای چاه بجوش، نهرهای آب حیات جاری شو از من. ای چاه در من فوران کن، ای چشمه در من فوران کن، ای صلح خدا در من فوران کن، ای حکمت خدا در من فوران کن، ای آرامی خدا در من فوران کن، جاریشو از جانب من به دیگران. ای خدا بیا از درون من نهرهای آب حیات جاری بشه. سلامتی خدا، صلح خدا، برکت خدا، شالوم خدا، شفای خدا، مس خدا، حکمت خدا از دهان تو جاری بشه. و میگه شروع کردن پرستیدن و پرستش کردن.
بیام پرستش کنیم و توی این پرستش ها اجازه بدیم یه آشغالو بریزه بیرون. خداوند منو ببخش، کمکم کن، کمکم کن، منو آزاد کن از این تلخیام، از بلایی که از بچگی، جوونی، نوجوونی، پدر، مادر، خواهر، برادر، شوهر، دوست، زخم ها. خداوند منو آزاد کن. میخوام یه شروع تازه کنم. میخوام مثل موسی به قوم نگاه نمی کنم که اونها چه کار میکنن. من کار درست رو میخوام انجام بدم. آمین. کار درست رو انجام بده در شرایط سخت. و کار درست چیه؟ حکمت خدا. بیام با هم پرستش کنیم. میدونم سخته بیرون آوردن اون جنازه ها از قلبت و بیرون ریختن اون عفونت ها از قلبت، خاطراتی که اتفاق افتاده، وقایعی که اتفاق افتاده، تلخیا سخت بریزش بیرون. اما خداوند کمکم کن. فیض خدا امروز اینجاست. فیض خدا تو رو کافیه. قوت خدا میاد، قوت روح القدس میاد تو رو آزاد کنه. آزاد شو به نام عیسی. آزاد شو. به خداوند کمکم کن. میخوام آزاد بشم. میخوام از این زنجیری لعنت بیام بیرون. شیطان منو نچرخونه. من از این زنجیری بکن بیرون. بعضیا فکر میکنن که آره من بدبختم مثل مادرم، من بدبختم مثل پدرم. به نام عیسی اینو باطل کن. تو بدبخت نیستی. تو عیسی رو داری. میتونی آزاد بشی. لعنتای تو رو برداشت. و این دروغ شیطانه که داری چای تو رو پر میکنه که به تو بگی تو هم مثل پدرت بدبختی. به نام عیسی بدبختی ها رو بریز بیرون. اجازه بده نهر حیات خدا جاری بشه. آمین. نام تو متبارک باد ای خداوند. هللویا. شکر گزاریم خداوند به نام عزیز عیسی مسیح. برای اینکه خداوند تو نه فقط در حضور دشمن ما شیطان سفره ای رو برای ما گسترانیدی. هللویا. مرسی خداوند که امروز چاهای ما رو خالی کردی. هللویا. تو از درون ما نهرهای آب حیات، سلامتی و شادی و شفا جاری بشه. هللویا. شکرگزاریم خداوند به نام عزیز عیسی مسیح برای رحمت‌های تو خداوند که پیش روی ماست. ممنونیم خداوند که سر ما رو به روغن تطهین کردی و کاستمون رو لبریز کردی. ممنونیم خداوند که امروز قلب ما را خداوند دگرگون کردی. یک جلال تازه‌ای خداوند را پیدا کرد. ممنونیم خداوند از ما محافظت کن. به ما حکمت بده از خودمون مواظبت کنیم. در نام عیسی مسیح اجازه ندیم کسی بیا این چاه‌ها رو پر کنه. این چاه‌ها چاه‌های عمیقیه که روح خدا برای ما حرف کرده. که از درون اون مکاشفات، فیض، رحمت، سلامتی، خوشی، محبت، خویشتنداری، مهربانی، عطایای روحانی، مس، قوت، مکاشفات، هللویا، همه جا از اینجا میاد. خداوند برکت بده قلب ما رو. باشه خداوند که وقتی به عمق قلب ما میری سراسر خداوند سلامتی ببینی. به نام عیسی خداوند دعا میکنم رابطه قلبم و زبانم یکی بکنی که از این پس خداوند آنچه که بیرون میاد شیرین همچون عسل، فقط به جهت برکت و تشویق و بنا و تسلی درون ایمان و امید محبت جاری بشه. دعا میکنم به نام عیسی خداوند هللویا از من استفاده کنی چون نهری خداوند به جهت خداوند برکت دیگران. هفته ما رو برکت بده و به نام عیسی مسیح دعا میکنم خداوند بر آنانی که شفا ریختی شفا بماند و زیاد شود. هللویا. و دلیلی به جهت شهادت بشود. دعا میکنم به نام عزیز عیسی مسیح اونهایی که آزاد شدید. هللویا. با قدرت نام عیسی مواظب باشید. هللویا. که در اسارت نیفتید چون که آزادی بهای عظیمی داده شده. پس همون فیضی که تو رو آزاد کرد همون فیض تو رو آزاد نگه خواهد داشت. همون فیضی که تو رو شفا داد همون فیض تو رو شفا یافته نگه خواهد داشت. همون فیضی که تو رو برکت داد همون فیض این برکت رو در تو نگه خواهد داشت. پس شما رو برکت میدم به نام عیسی از هر برکت آسمان سوم و باشه خداوند از خزائن آسمانش و گنج‌های پنهانش. هللویا. بر شما به فراوانی جاری کند به نام عیسی. باشکوهی آمین.
آمین. آمین. تا هفته آینده شما عزیزان رو به خدا می‌سپاریم.